آقا اخلاق واقعا مرد نازنینیه. کاش یه جایی این موضوع تمومش کنی. عجب، از برادرت تعریف میکنم اون وقت با هم اوقات تلخی میکنی؟ کی قراره را بیفتیم؟ بذار صابونه آماده شه، بعدش میریم. قراره ما صابونه را آماده کنیم؟ آره، چون خواهر سریا توی اون خونه زندگی میکنه، واسه همینم من گفتم خودم صابونه میارم. عجب، پس دوباره جیب برادرتو اینجا نجات دادی. بس کن دیگه. مامان صابونه آماده است. باش، میرم سنمو صدا کنم. خب حالا بگو ببینم صابونه چی داریم.